سلام به برنامه پلن بی، خوش اومدین. امیدوارم هر جا که هستید سلامت باشید و برنامه چنل بی، برنامه خودتون رو حمایت کنید با سابسکرایب کردن و لایک ویدیوها و اشتراک گذاشتن با دوستانتون. بریم سراغ بررسی خبرهای ترند هفته گذشته در شبکه‌های مجازی و کاربران فارسی زبان. اولین خبری که بسیار مورد توجه بود، قطعی‌های آزاردهنده و بسیار گسترده برق و به تبع اون آب بود. بسیاری از مردم ایران در اقصا نقاط کشور در ماه‌های گذشته با قطعی‌های مکرر برق مواجه بودند. از هفته‌های گذشته این قطعی‌ها هم تعدادش بیشتر شده هم ساعتش و همونطور که میدونید بسیاری از ساختمان‌هایی که آپارتمانی بودن و طبقات 2 به بالا در زمان قطعی برق آبشون هم قطع میشد. الان اضافه بر این که آبشون و برقشون قطع میشه، بعد از وصل شدن برق دوباره آبشون هم قطع میشه، اونم در فصل گرما و گرمای شدید این روزهای ایران. در قبل به خاطر آلودگی‌های مکرر کلان شهرها بسیاری از نقاط کشور آلودگی‌های هوا بسیار آزاردهنده بود. در نتیجه داره سیکل نبودن هامون تکمیل میشه، نبودن اکسیژن، برق و الان هم آب. بسیاری از کاربران اعلام میکنن که با توجه به اینکه نوسانگیر و رله‌های بر مسیر دستگاه‌های الکترونیکیشون قرار دادن، این قطعی‌های مکرر باعث آسیب‌های جدی به وسایل زندگی اونها شده و زندگی اونها رو هم عملاً مختل کرده. اما اینجا فقط این داستان تمام نمیشه. جای ناراحت کننده تر و قابل تحمل ترش تحت شعاع قرار گرفتن تمامی کارگاه‌های کوچیک تولیدی تا کارخونه‌های بزرگ کشوره. جایی که از یک روز قطعی کامل برق به 2-3 روز رسیدن و اونا رو مجبور داره میکنه که یا کامل تعطیل کنن و در کارگاه و کارخونه رو ببندن و کلیه پرسنلشون رو تعدیل کنن، یا اینکه اگر خیلی سخت جون باشن میرن و تعدادی از پرسنلشون رو به خاطر اینکه حجم کارشون بسیار پایین اومده رو تعدیل میکنن و کارگرها و کارمندها به خیل بیکاران در کشور، اونم در شرایط اقتصادی که گرده مردم داره خورد میشه زیر این فشارهای اقتصادی، اضافه تر میشن. این در جاییه که به خاطر بحران آبی کشاورزی هم در ایران عملاً داره از بین میره و مختل میشه. آیا اینها امروز و دیروز به وجود اومده یا در طول 40 سال گذشته به خاطر عملکرد پر از ایراد و فساد و تباهی بعضی از این مدیران و سیاست‌های کلان محیط زیستی کشور ما به این روز افتادیم؟ تا الان چه غلطی می‌کردید دقیقاً؟ سوال اصلی اینه. تا الان چه غلطی می‌کردید که امروز باید برگردیم به قطعی آب و برق و هزار جور قطعی دیگه؟ اما طبق گزارش صندوق بین‌المللی پول در سال گذشته قرار بوده که 5% اقتصاد ایران رشد داشته باشه که البته این 5% هم محقق نشده. همگی در زندگی روزمره خودتون میبینید که رشد اقتصادی که هیچ، فشار اقتصادی جای رشد رو گرفته. اما این صندوق امروز داره اعلام میکنه که در سال آینده میلادی رشد اقتصادی ایران بیشتر از 0.6% نخواهد بود. بله، 0.6% رشد اقتصادی برای یک کشور 90 میلیونی، کشوری که نه سرمایه گذار خارجی میاد درش سرمایه گذاری میکنه،
نه امکان فروش مستقیم نفت و گاز خودش و منابعش رو داره، نه مبادلات آنچنانی اقتصادی با جهان داره. این یعنی ورشکستگی کامل. ورشکستگی شاخ و دم نداره. وقتی امیدی به پیشرفت و رشد اقتصادی در این کشور نیست و رشد اقتصادی همیشه نزولی تره، اسمش میشه ورشکستگی اقتصادی. چه بحران‌های محیط زیستی چه اقتصادی، تنها تاوان دهندش مردم عادی مثل من شماییم. خبر بعدی که مورد توجه کاربران ایرانی قرار گرفته بود، مصاحبه های دکتر عباس عراقچی وزیر امور خارجه ایران بود که برای مذاکره و ادامه مذاکرات با آمریکا شرط و شروطی مشخص کرده بود. این شرط و شروط اعم بود از پرداخت غرامت آمریکا بابت جنگ 12 روزه و عدم صحبت کردن در مورد عدم غنیسازی ایران. چقدر عدم! اما فکر میکنم آدمه رو اشتباه گرفتین. اونی که باید میرفتین و ازش درخواست غرامت میکردید، اونم نه با توییت و مصاحبه، از طریق مبادی قانونی بین المللی، اسرائیل بود که به ایران حمله کرده بود و بیشترین آسیب‌ها و خسارات رو به مراکز هم نظامی هم غیر نظامی در ایران وارد کرده بود. و آمریکا البته طی یک روز هجوم به مراکز هسته ایران، اون هم در این فاجعه شریک بود، اما مقصر اصلی رو اشتباه پیدا کردید. و البته ما در شرایطی نیستیم که با این پیش فرض‌ها درخواست مذاکره بکنیم و شرط و شروط بذاریم. شرایط بحرانی تر از این حرف هست. اما مطلب دیگه‌ای که مورد توجه کاربران ایرانی قرار گرفته بود، مسئله التیماتوم دونالد ترامپ به روسیه بود. همونجور که یادتونه یه التیماتوم 50 روزه برای روسیه ترامپ مشخص کرد که به جنگ اوکراین پایان بده و بعداً دونالد ترامپ نظرش رو عوض کرد و تصمیم گرفت که این رو به 10-12 روز تقلیل بده، هرچند که روس‌ها هم طی بیانیه‌هایی که رسما اعلام کردن نظریات و التیماتوم دونالد ترامپ رو به کتف چپشون دایورت کردن و گفتن ما کار خودمون رو میکنیم و قرار نیست این جنگ فعلا متوقف بشه. اونا اعلام کردن که موشک‌های با کلاهک هسته‌ای رو در بلاروس دارن مستقر میکنن یا کردن و آمریکایی هم در مقابل 2 از زیردریایی‌های هسته‌ای خودشون رو به منطقه برای جلوگیری از اقدامات آتی روسیه ارسال کردن. بوی بدی از درگیری بین شرق و غرب میاد. آیا این درگیری آغاز جنگ جهانی سوم خواهد بود؟ آیا دنیا توانایی یک جنگ فراگیر بین المللی رو خواهد داشت یا خیر؟ موضع ایران در این وسط چه خواهد بود؟ همونجور که در سالهای گذشته دیدیم ایران تمایل زیادی به ارتباط بیشتر با شرق و همکاری با اونها داشته، هرچند در موارد بحرانی مخصوصاً حملات اسرائیل هیچ گونه کمک تسلیحاتی و نظامی و لوجستیکی توسط روسیه و چین به ایران نشد، اما در کلام و لفظ حمایت‌هایی از ایران صورت گرفت، هرچند حمایت به درد عمت میخوره، نه یک کشوری که نیاز مستقیم و مبرم به حمایت نظامی و تسلیحاتی داره. امیدوارم که این پیشبینی ها در مورد درگیری ها منتفی بشه و دنیا در صلح بمونه، چرا که این جنگ از توان جهان به لحاظ اقتصادی و جمعیتی خارج. نکته بعدی که قراره با هم دیگه بررسیش بکنیم لایحه‌ای بود که
دولت در قید 2 فوریت تصویب کرد، به مجلس داد تحت عنوان تشدید مجازات با منتشر کنندگان محتوای غیر واقع در فضای مجازی که با انتقادها و هجمه بسیاری از کارشناسان حقوقی و مردم مواجه شد و مجبور شد رئیس جمهور داشاکلی دولت اصلاحات لایحه رو با قید 3 فوریت پس بگیره. علاوه بر عینک دودی و یکتی را رفتن، آقای مسعود پزشکیان این دستاورد رو هم به کارنامه خودش اضافه کرد که یک لایحه‌ای که ساعتها کار غیر کارشناسی روش بشه رو و وقت مردم و دولت رو بگیره رو از قوه قضاییه بگیرن ببرن در 12 ماده ننگین به مجلس تحویل بدن و بعد دوباره این رو پس بگیرن. اینم از عجایب این دولته که خودش لایحه رو میده، خودش هم با افتخار پس میگیره و بعداً هم ازش دستاورد سازی میکنه. اما نکته آخر، لحن اروپایی ها و مخصوصا دونالد ترامپ در هفته گذشته نسبت به مواضع ایران داره شدیدتر و بدتر میشه. دونالد ترامپ معتقده که ایران نقش منفی در مذاکرات بین حماس و اسرائیل داره و مانع صلح یا توافق بین این دو داره میشه. در نتیجه با توجه به اعلام مکرر مسئولین ایرانی مبنی بر این که نه اروپا در امان خواهد بود از ما نه ناف ترامپ و همچنین ما میخواهیم به غنیسازی ادامه بدیم و اگر اقدامات دیگه علیه ما صورت بگیره چنین خواهیم کرد و چنان خواهیم کرد، دارن خودشون رو برای یک اتفاق جدید آماده میکنن و اون هم احتمالاً درگیری بعدی با ایرانه که موجب شده شورای عالی امنیت ملی شورای عالی دفاع رو زیر مجموعه خودش مجدداً احیا کنه. در قانون اساسی سال 1358 شورای عالی دفاع به عنوان نهاد هماهنگ کننده نیروهای نظامی در اصل 110 قانون اساسی دیده شده بود که بعداً در تغییراتی که در قانون اساسی در سال 1368 و بازنگری اون انجام شد این اصل حذف شد و به اصل 178 تغییر کرد که شورای عالی امنیت ملی رو جای شورای عالی دفاع تعیین کرد. ولی با توجه به شرایط امنیتی و تهدیدهای خارجی که علیه جمهوری اسلامی وجود داره، شورای عالی امنیت ملی زیر مجموعه خودش مثل شورای عالی امنیت کشور که قبلا این رو تشکیل داده بود، شورای عالی دفاع رو هم تشکیل داده به ریاست رئیس جمهور با عضویت 2 عضو نماینده رهبری و همچنین رؤسای ارتش و سپاه و قرارگاه خاتم الانبیا به انضمام وزیر اطلاعات. خب این تشکیل این شورا به نظر میرسه که در راستای آمادگی بیشتر ایران برای حملات آتی و یا قریب الوقوع اسرائیل به ایران خواهد بود. اما آیا تشکیل شوراهای جدید مانع و یا موجب بازدارندگی از این حملات خواهد شد؟ آیا غافلگیری، نیروهای نفوذی و عدم داشتن تسلیحات بروز برای ایران رو جبران خواهد کرد؟ آیا مثل سایر شوراهای عالی، مثل شورای عالی انقلاب فرهنگی، شورای عالی فضای مجازی و هزاران شورای دیگه فرادستی دردی رو از این کشور دوا خواهد کرد یا خیر؟ چیزی که به نظر میرسه اینه که قرار علی لاریجانی بره و در مسند
دبیری شورای عالی امنیت ملی مجددا قرار بگیره، جایی که قبلا هم چند سالی به عنوان دبیر این شورا اونجا بوده و به هر حال عملکرد نسبتاً مثبتی از نظر بعضی از افراد داخل جمهوری اسلامی داشته. سعید جلیلی چی شده؟ سعید جلیلی غایب بزرگ این روزهای رسانه‌های ایرانه و این گمانه‌زنی ها در مورد اینکه چرا در جلسه شورای عالی امنیت ملی که اسرائیل به اون حمله کرد او حضور نداشت رو تقویت میکنه که ممکنه یه کاسه زیر نیم کاسه بوده باشه. به هر حال شرایط در هفته‌های آینده بسیار سرنوشت ساز و بغرنج خواهد بود. امیدوارم که هر جا که هستید در امنیت کامل باشید و برای شما آرزوی بهترین ها رو میکنم. برنامه رو در این قسمت به پایان میرسونیم. امیدوارم که ما رو حمایت کنید با لایک و سابسکرایب هاتون و اشتراک گذاری ویدیوهای این چنل که بتونیم بیشتر براتون برنامه تولید بکنیم. ایران و ایرانی سربلند، پاینده ایران، خدا نگهدار.